سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. توی این ویدیو اومدیم به یکی از محله‌های خوب تهران که انتخاب اول توریستای داخلی و خارجیه. اینجا محله تجریشه، محله‌ای که بلندترین خیابون خاورمیانه یعنی خیابون ولیعصر در اون قرار داره. تو این عصر تابستونی قراره که ما بهترین قسمت‌های محله و بازار سنتیش رو با هم ببینیم و قدم بزنیم. مطمئنم خیلی از شماها به این بازار زیبا اومدید و باهاش خاطره دارید. اما طبق درخواست شما من مجدد به این محله اومدم تا اینجا رو بهتون نشون بدم. برای رسیدن به این محله زیبا هم بهترین راه استفاده از مترو و اتوبوسه و ایستگاه مترو تجریش و اتوبوس‌های خط تجریش کهریزک هم برای اومدن به اینجا مناسب هستن. یکی دیگه از دلایل محبوبیت این محله موقعیت مکانی خوب اونه که از سمت شرق و غرب به محله های قیطریه و الهیه و از سمت جنوب به محله امانیه منتهی میشه. از طرفی آب و هوای خیلی خوبی داره و توی همه فصلهای سال معمولاً چند درجه خنک‌تر از مناطق دیگه است. همونطور که میبینید این محله هنوز بافت سنتی خودش رو حفظ کرده و اطراف بازار پر از کوچه های باریک با مغازه های قدیمی و جذابه.
قیمت آجیل ها هم بین 500 تا 650 هزار تومنه که میشه حدود 10 تا 13 دلار. Che tu sappia guardare? Sì. Piassi.
دوستای عزیزم، از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.